السلام علیکم مشتریای عزیز، امیدوارم که خوب و خوش سر حال باشین. مشتریای عزیز، برای از ما کسا کفشای کواری هم ده که به نام لیلامی دیگه لیلامی هم ده که اینو برایشون تک میدم دیگه. بازار دیگه خودم رو صحیح فقط توخ کنو باید بخیر دیخ ما هر چیز زمانی است دیگه. تیمپو، مجستا، ادیداس، فوم والایه بسیار فرشه. اینش که پایید نشده به انگار. دیگه تیمپو کیو تمام چیز شد. تیمپو نساده مایه فوم والا دیگه بین نایکی ادیداس هم نایکی هست مارکوریال دیگه. سایزایش هم کسته جراب والا سایزایش هم از سایز 36 شروع تا 43 نمبر. هر رقم که بخواین بیار بین از نا کسته پیدا میشه. چی جرابی بخواین غیر جراب ادیداس دیزاین های نوی ادیداس این نوی دیگه بدار. ادیداس فوم والا مارکوریال هر سایز که هستن موجوده فیلال. تشکر دوست عزیز.